درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها، در جلسه گذشته ما موضوع دفتر روزنامه چیست رو با هم بررسی کردیم. من در یک جلسه سعی کردم یک سری سوالات پیرامون دفتر روزنامه و اصلا خود دفتر روزنامه که چیه، به چه دردی میخوره، چرا ما ازش استفاده میکنیم رو بهتون پاسخ دادم. در این جلسه قرار شد که ما بیایم به تحریر بپردازیم. اگه کلاً میخواین دفتر روزنامه رو از صفر یاد بگیریم، بهتر اول جلسه قبل رو ببینید بعداً بیاید این جلسه. اما این جلسه ما در قسمت 6 از فصل 4 در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون نحوه تحریر دفتر روزنامه است. بچه‌ها، دیگه من صحبت‌های حاشیه‌ای رو تو این قسمت کمتر می‌کنم، می‌خوام مستقیم برم سراغ اصل مطلب. تحریر دفتر روزنامه یعنی ما اول رویدادامون رو توی سند حسابداری ثبت کردیم و الان می‌خوایم انتقالش بدیم به دفتر روزنامه. البته در یه سناریو ممکنه سند حسابداری نداشته باشیم و مستقیم رویدادا برن تو دفتر روزنامه. الان یه ذره منوال اینجوری که اول سند حسابداری بعداً دفتر روزنامه و اینجوری خیلی راحت تره، از اشتباهات جلوگیری میشه و بهتره. منم همین منوال از سند حسابداری به دفتر روزنامه رو براتون میرم جلو. برای شروع از یه مثال شروع میکنیم. من قبلا این سند رو براتون توی معرفی سند حسابداری زده بودم. یادتونه شرکت آریافر درمان خرید یه دستگاه پژو 405 به مبلغ 480 میلیون ریال. الان میخوایم به عنوان نمونه اول این سند رو انتقال بدیم به دفتر روزنامه. پس من کوچیکش میکنم و اینو قراره که انتقالش بدیم به این فرم، یعنی از فرم سند حسابداری انتقال میدیم به فرم دفتر روزنامه. خیلی خیلی پروسه ساده ایه. فکر نکنید الان قراره که یه اتفاق عجیب و غریبی بیفته. تمامی مواردی که میخوایم تو سند هست، فقط قرار انتقالش بدیم به همین سادگی. برای شروع از شماره سند شروع میکنیم. اون آیتم قرمزی که من مشخص کردم، شماره سند رو باید بیاریم تو قسمت شماره سند. خیلی ساده، جفتش هم اسمش شماره سنده. تاریخ سند رو، شماره سند رو که زدیم، بعد تاریخ سند رو باید بیاریم تو قسمت تاریخ. اونجا ما نوشته بودیم 1402-85، اینجا می‌نویسیم یه 85 خالی. حالا میتونیم سالش هم برای در واقع اگه خواستیم توی قسمت ماه بالاش بنویسیم، یه 1402 بنویسیم، زیرش یه 5 هم بنویسیم. تمام. چیز دیگه که لازم داریم اینه که شرح‌ها رو کامل کنیم. بچه‌ها ببینید، ما توی سند حسابداری یه شرح کل داریم، یه شرح معین داریم، یه شرح تفصیلی داریم. چیزی که باش کار داریم و به دفتر روزنامه منتقل میشه شرح کلشه. شرح کلش رو باید انتقال بدیم به قسمت شرح دفتر روزنامه. دیگه با معین و تفصیلی کاری نداریم. تموم شد. شرحش رو انتقال دادیم. حالا باید مبلغ اون آرتیکل رو ببریم، مبلغ بدهکارش رو انتقال میدیم به قسمت بدهکار. ببینید چیزی عوض نمیشه، نه مبلغ تغییر میکنه نه بدهکار بستانکاری تغییر میکنه. فقط یه سری موارد خاص رو باید بدونیم که انتقال بدیم اونور. همین. دیگه چی داریم؟ اینور ما الان در آرتیکل دوم باز دوباره کل داریم، معین داریم، تفصیلی داریم، بازم با کلش کار داریم. کلن در انتقال به دفتر روزنامه ما با حساب کل کار داریم، با حساب معین تفصیلی کاری نداریم. کلش رو انتقال میدیم و یه کوچولو جلوتر هم مینویسیمش برای اینکه مشخص بشه این بستانکار ماه. ببینید دارایی یه ذره عقب‌تر شروع شد، موجودیه نقد بانک که ذره از جلوتر شروع شد برای اینکه مشخص بشه بدهکاره، بستانکاره. ببخشید. انتقالش دادیم. تمام. حالا دوباره باید چیکار کنیم؟ فکر کنم دیگه میدونین. باید مبلغ بستانکاریش رو از اینجا انتقال بدیم به این بخش. تمام. مبالغ رو انتقال دادیم. حالا باید شرح رو انتقال بدیم. ببینید شرح در واقع سند حسابداری رو نیازی نیست که حتما اینجا بنویسیم. میتونیم بنویسیم به شرح سند. ما شماره سند رو گذاشتیم دیگه، شماره سند 50. اگه شرحش رو نیاز باشه، مثلا دفتر روزنامه رو اگه باز کردیم و نیاز بود شرحش بدونیم چیه،
میبینیم که شماره سندش 50، میریم سند رو باز میکنیم، شرحش رو میبینیم. نیازی نیست حتما تو دفتر روزنامه بنویسیم، نوشتنش ایرادی نداره، ولی برای اینکه از اشتباه جلوگیری بشه، برای اینکه دفتر روزنامه خلوت‌تر و مرتب‌تری داشته باشیم، بهتره بنویسیم به شرح سند. کار خودتون رو راحت کنید، از طرفی تو سندتون حتما شرح رو داشته باشین. تمام، شرحمون هم نوشتیم. بچه‌ها الان من یه سند حسابداری رو انتقال دادم به دفتر روزنامه. چیز خیلی عجیب و غریب و پروسه پیچیده‌ای نبود، خیلی راحت انجام شد. یه عکسی هم براتون آوردم، یه دفتر روزنامه‌ای که قبلا پر شده. ببینید خب همه چی که مثل اون مثالی که من زدم ساده نیست. معمولا اسناد این مدلی هن و تعداد آرتیکلایی که پر شده ببینید چقدر زیاده. چند تا نکته تو این عکس وجود داره، حالا شما احتمالاً دیگه میدونید چی به چیه، ولی نکته اول ببینید اینجا اسناد 1 تا 12 مربوط به یه تاریخ بودن. ببینید اون تاریخ اولیه رو زده، دیگه تاریخ‌های بعدی رو نیومده چیز کنه، نیومده پر کنه، چون تکراری بوده. میتونیم این اقدام رو انجام بدیم، مشکلی نداره. نکته دوم، ببینید بدهکارا رو اومده توی بخش زده، چون تجمیعی ثبت کرده، مثلا اسناد 7 روز اومده توی روز زده، بدهکارا رو اومده یه جا زده، بستانکارا رو اومده یه جا زده. این خیلی بهتره این روش ثبت کردن که اول بدهکارا رو بزنیم تمام بشه، بعد بستانکارا. تهش هم یه شرح گذاشته بابت سند افتتاحیه. البته این سند افتتاحیه بوده که این مدلی شده، ولی در کل بقیه اسناد هم سعی کنید به همین مرتبی ثبت بکنید. بخش بعدی ببینید دوباره سند دوم شروع شده. سند دوم ناتموم هم مونده، ببینید فقط بدهکاراش پر شده. بعد از این باید اون پایین میبینید نوشته نقل به صفحه، اونجا باید ادامه رو مثلا نقل به صفحه، یعنی صفحه 1 بود بذاریم نقل به صفحه 2. تمام. این هم یه نمونه واقعی که خواستم فقط ببینید و ذهنیت رو داشته باشین. حالا من فکر میکنم که یه دوره پیشرفته حسابداری بابت تحریر دفاتر هم برای شما داشته باشم که اونجا اصلا دیگه یه ویدیوی کامل و به صورت واقعی دفاتر رو میایم تحریر میکنیم براتون که ببینید. این البته دیتایی که الان دارم بهتون میدم دیتای واقعا کاملیه ها، ولی باز اگه فکر میکنید نیاز دارین برام تو کامنت ها بنویسین، من براتون یه دوره خیلی کامل ترم بابت تحریر دفاتر ضبط بکنم. اما بریم سراغ سوالاتمون هنوز تموم نشده. من براتون چند تا سوال متداول دارم و بعدش هم تازه چیز داریم، مثالم داریم. سوال متداول 1، اگه دریافت دفاتر توسط شرکت از سازمان ثبت شرکت ها انجام نشود و یا فراموش شود چه اتفاقی میفته؟ ببینید اگه دریافت دفاتر توسط ما، حالا چه عمدن انجام بشه چه سهواً فراموش بشه، ممیز ما رو علل رسم کنه. حالا خود علل رسم یعنی چی؟ ببینید خلاصه اینه که ممیز میاد دفاتر رو از ما میخواد، ما بهش میگیم دفاتر نداریم، فراموش کردیم یا نگرفتیم به هر دلیلی. ممیز میگه اوکی، پس من رد میکنم تمامی اسناد و مدارکی که به من ارائه دادی رو و خودم هر نرخی که طبق جداول دستم هست براتون یه مالیات رو میبندم. مثلا ما کلی زحمت کشیدیم، سیستم‌های حسابداریمون مرتبه منظمه ولی دفاتر نداریم، به خاطر همین نداشتن دفاتر همش رد میشه. ممیز طبق جدول ضرایبی که دست خودش داره میگه که مثلا بر اساس صنف شما، بر اساس نوع فعالیت شما باید اینقدر از درآمدتون مالیات بدی. حالا چقدر؟ مثلا اگه ما 100 میلیون درآمد داشته باشیم یه دفعه میبینیم 20 میلیون برای ما مالیات برید و خیلی مالیات سنگینیه، چون 100 میلیون فروش که همش سود نیست. 100 میلیون فروش مثلا هزینه داره، بهای تموم شده داخلش هست، در نهایت یه عددی میمونه که اون میشه سود و یهو میبینین اصلا کل سود شما تبدیل شد به مالیات و هیچ کاریش هم نمیشه کرد. خیلی اتفاق ناگواریه همچین اتفاقی اگه بخواد بیفته. سوال بعدی میگه چه مواردی در تحریر دفاتر باعث رد اونا و علل رسم شدن میشه؟ ببینید میگه که خب اوکی، من الزام قانونی دارم دفاتر بنویسم و دفاترم هم گرفتم و نوشتم، چه مواردی رو باید تو تحریر دفاتر رعایت بکنم که باعث علل رسم شدن نشه؟ بچه‌ها ببینید یه آیین‌نامه‌ای داریم تحت عنوان آیین‌نامه
تحریر دفاتر که اونجا یه سری قوانین مقررات وجود داره. در وهله اول پیشنهاد میکنم اون آیین‌نامه تحریر دفاتر رو حتما بخونید. خب بچه‌ها بریم سراغ سوال بعدی. سوال بعدی میپرسه چه مواردی در تحریر دفاتر باعث رد اونا یا علل رسم شدن شرکت میشه؟ قبل از اینکه برسیم به پاسخ این سوال باید بهتون بگم یه آیین‌نامه‌ای داریم ما به اسم آیین‌نامه تحریر دفاتر. آیین‌نامه تحریر دفاتر رو تو گوگل سرچ بکنید، فایل PDF رو دانلود کنید و مطالعه کنید. تو بحث تحریر دفاتر این آیین‌نامه رو شما باید بدونید، مگر در واقع به مشکل میخورید و ممکنه اشتباه کاری رو انجام بدین. بهتره که حتما مطالعهش بکنید. اما منم چند تا مورد براتون جمع‌آوری کردم، موردهای اصلی که ممکنه به دردتون بخوره. چه مواردی باعث رد دفاتر ما میشه اگه اونا رو انجام بدیم موقع تحریر دفاترمون؟ یکی این که شروع تحریر دفاتر باید از روی اولین سند انجام بشه. یعنی ما وقتی که داریم دفاترمون رو تحریر میکنیم اولین سند ما، سند شماره 1 ما باید سند افتتاحیه باشه. اگه غیر از این چیزی باشه دفاتر رد میشه. تاریخ ثبت اولین سند که همون سند افتتاحیه ماه باید از تاریخ ثبت دفاتر، یعنی بعد از اون تاریخ ها باشه. یعنی نشون بده که ما قبلش دفاترمون رو گرفتیم، ما دفاترمون رو باید بگیریم قبلش، بعداً اسناد داخلی ثبت کنیم. اگه وقت مثلا ما 10 ماه دفتر گرفتیم بعد افتتاحیه‌مون 5 ماهه، خب این اشتباهه. یعنی تو اون 5 روز پس چی کار میکردی؟ مورد بعدی، خط خوردگی، استفاده از ابزارهای مختلف برای پاک کردن ثبتایی که زدیم، اطلاعاتی که زدیم، به هیچ عنوان مورد قبول نیست و ممکنه باعث رد دفاتر بشه. خالی گذاشتن سطر یا ستونی، خالی گذاشتن یه صفحه‌ای از دفتر روزنامه باعث رد اون میشه. ببینید خب ممیز میاد دفتر رو باز میکنه، میبینی یه صفحه خالیه، میگه برای چی این صفحه رو خالی گذاشتی؟ خالی گذاشتی بعداً بخوای مثلا پرش کنی و یه سری چیزا همینطوری داخلش اضافه کنی، یا یه سطری رو خالی گذاشتی که بعداً بخوای مثلا تغییرش بدی، یه آرتیکلی چیزی اضافه کنی. خب این خیلی اتفاق عجیبیه دیگه و ممیز که بیاد اینو کاملا رد میکنه. بخش بعدی، به هم ریختگی و به ترتیب تاریخ نبودن ثبت اسناد. ببینید دفتر روزنامه دفتریه که ما رویدادهای مالی رو به ترتیب تاریخ داخلی ثبت میکنیم. به ترتیب تاریخ، اصلا منطق کار اینه که ما باید به ترتیب تاریخ بیایم ثبت کنیم. حالا اگه این ترتیب رو رعایت نکنیم قطعاً باعث رد دفاترمون میشه. آسیب دیدن دفتر، پلمپش، پارگی، پاره شدن، جدا شدن یه صفحه، همه اینا میتونه باعث رد دفاتر بشه. اینکه بگم میتونه باعثه بستگی به اون آسیبی که دیده. ممکنه حالا یه جاش یه خطی افتاده باشه، اون قدری شاید تاثیرگذار تو تصمیم ممیز نباشه، ولی بستگی داره دیگه. ببین شما خودتون باید اینو تشخیص بدید، خودتون رو بزنید جای ممیز، ببینید که چه تصمیمی میگیره. بخش بعدی، ثبت کامل اسناد. و ببینید اگه یه سندی جا بیفته، اگه یه مبلغی از سندی، اگه یه تاریخی از سندی جا بیفته، ممیز میتونه ردش بکنه. و این که میگم میتونه ردش بکنه، تصمیم با ممیز بستگی به بزرگی اون اشتباه داره، تاثیرگذار بودن اون اشتباه داره و هر چیزی ممکنه در جلسه‌ای که داره ممیز حسابرسی میکنه اتفاق بیفته. بستانکار شدن مانده بانک و صندوق در دفتر کل. بستانکار شدن مانده بانک و صندوق یعنی بانک و صندوق ما منفی بشه. در واقعیت آیا ما میتونیم بیشتر از حد از صندوقمون پول برداریم؟ مثلا صندوقمون خالیه بعد بیام 50 میلیون ازش برداریم؟ نمیشه که. پس اگه همچین اتفاقی در دفاتر بیفته یعنی اینکه یه جای کار اشتباه بوده و کاملا این باعث رد دفاتر به صورت قطعی میشه. مخفف نوشتن عنوان حسابا، اینم ممکن که نه قطعا باعث رد دفاتر میشه. مخفف نوشتن یعنی چی؟ مثلا ما حساب‌های دریافتنی و ممکنه بنویسیم ه دریافتنی از روی عادت. نباید در دفاتر همچین اتفاقی بیفته. دفاتر باید عنوان حسابا، شرح حسابا همیشه کامل ثبت بشه. بچه‌ها یه برچسبی من جلسه پیش بهتون گفتم، عکسشو میذارم. ببینید وقتی دفاتر میگیریم، دلیل این که از لوازم تحریر نباید بگیریم و از
خود سازمان ثبت شرکت رو بگیریم اینه که می‌بینید این برچسب رو یه همچین برچسبی صفحه اول و آخر همه دفاترمون هست. مهر میزنن صفحاتو، بعد سمت راست ببینید یه قفل سوربی شکلم داره صفحات. اینا وقتی از سازمان ثبت شرکت ها میگیرید اینا رو براتون میزنن. و خدمتتون بگم چیز نکنید، از لوازم تحریر چیزی رو نگیرید، باید حتما دفاترتون رسمی باشه، پلمپش درست باشه تا بتونید رو اونا تحریر کنید و مورد قبول باشه. یه وقت نرید از لوازم تحریر چیزی بگیرید همونو برای شرکت استفاده کنید. خب مباحث تئوری تموم شد، بریم سراغ تمرین اصلی. بچه‌ها یه تمرین داشتیم آقای محبوبی که مؤسسه حمل و نقل شایجان رو تأسیس کرد. من توی قسمت مربوط به تجزیه و تحلیل اسناد اومدم براش سند حسابداری زدم برای رویداداش، تجزیه و تحلیل کردیم، سند زدیم. حالا همون اسناد رو می‌خوایم انتقال بدیم به دفتر روزنامه. دیگه من تمرین جدید نیاوردم چون همونا رو ببریم بهتره. یه بار سندش رو زدیم، حالا می‌خوایم انتقالش بدیم به دفتر روزنامه. رویداد شماره 1 این بود که واریز مبلغ 7 میلیون ریال به عنوان سرمایه که سندش رو زدیم. این همون سندیه که من جلسه مربوط به تجزیه و تحلیل رویداد مالی براتون ثبت کردم. حالا اگه بخوایم تحریر دفاترش رو انجام بدیم خیلی راحته. شماره سندش رو در واقع اول میایم انتقال میدیم به قسمت شماره سند دفتر روزنامه، بعدش میایم تاریخش رو مینویسیم، بعدش خب دیگه بهتون گفتم دیگه حساب کلش رو مینویسیم. دیگه من نمینویسم کل این تفصیلی، همینجا بهتون سریع میگم. کلش رو مینویسیم، بعد بدهکارش رو مینویسیم و حالا میریم تو قسمت بستانکار آرتیکل دوم، سرمایه رو دوباره حساب کلش رو یه ذره جلوتر مینویسیم، بستانکارش رو مینویسیم و در نهایت شرحمون هم مینویسیم به شرح سند حسابداری. تمام. ما سند شماره 1 مربوط به تاریخ 8/5 رو نوشتیم. تمرین دوم میگه این سند رو حالا انتقال بدیم. کلا رویه تحریر دفاتر آسونه دیگه، تجزیه و تحلیل خاصی نداره. ما یه بار تجزیه و تحلیل رو سند کردیم، حاضر و آماده انتقالش میدیم به دفتر روزنامه. ببینید ما هنوز صفحه اولیم و ادامه سند قبلی میزنیم، هر سند رو در یه صفحه نمیزنیم، حواستون باشه. میایم شماره سند رو میزنیم، تاریخ سند رو وارد میکنیم. وقتی تاریخ عوض میشه تاریخ رو باید بزنیم. بعد میایم قسمت بدهکار، شرح بدهکارش رو میزنیم، مبلغ بدهکارش رو انتقال میدیم. بعد میایم این چیه؟ خب اون قرار بوده که حسابه پرداختنی رو بگیره ولی اشتباهاً اسناد پرداختنی رو گرفته. ولی ببینید اونور که انتقال داده میشه حسابه پرداختنی انتقال داده شده. این پاورپوینت یه ذره اشتباه شده. بعد مبلغ بستانکارش رو میبریم، در نهایت شرح سند رو هم میبریم. تمام. سند شماره 2 رو هم ثبت کردیم. حالا بریم سراغ سند سوم. سند سوم رو هم ادامه قبلی ها میزنیم. ببینید دفتر روزنامه دفتریه که به ترتیب تاریخ رویدادهای مالی داخلی ثبت میشن. ما نمیتونیم رویداد مثلا سند 3 رو بیایم 1 ثبت بکنیم، سند 1 رو بیایم مثلا تو 2 ثبت بکنیم، ترتیب به هم بخوره دفاترمون رد شده. حالا برای انتقال دفتر شماره 3 دوباره مثل قبل اول شماره سند، بعد تاریخش رو انتقال میدیم، بعد میایم حساب کل هزینه‌های فعالیت و مبلغ بدهکارش رو انتقال میدیم. بعد میایم تو قسمت بستانکار یکم جلوتر موجودی نقد و بانک و مبلغ بستانکارش رو انتقال میدیم و در نهایت شرحش هم انتقال میدیم. خیلی راحت تحریر دفاتر. چالش اصلی تو تحریر دفاتر اینه که ما نباید اشتباه و خط خوردگی داشته باشیم چون میتونه باعث رد دفاترمون بشه. سوال چهارم میگه که چیزی نمیگه دیگه، یه سند برامون گذاشته، این سند رو بعد انتقال بدیم. دوباره شماره سندش رو میاریم، بعد تاریخش رو میاریم، بعد قسمت بدهکارش رو میاریم، قسمت مبلغ بدهکارش رو میاریم و قسمت بستانکارش و مبلغ بستانکارش و شرح سندش رو هم میاریم. خب ببینید الان سند صفحه 1 دفتر روزنامه ما تموم شد و رفت. حالا میریم صفحه دوم.
صفحه دوم یه دفتر روزنامه خالیه دوباره و اون بالا نمیشه صفحه دوم. دوباره میایم چیکار میکنیم؟ دوباره انتقالمون رو شروع میکنیم. شماره سند ثبت میشه، تاریخ ثبت میشه، شرح اسناد ثبت میشه و مبلغ بدهکار ثبت میشه، قسمت بستانکار دوباره ثبت میشه و مبلغ بستانکار. خیلی ساده است. من دیگه دارم سریع عبور میکنم برای اینکه نکته خاصی نداره، همینطوری فقط داره تکرار میشه. منم این تکراره رو از قصد انجام دادم که براتون ملکه ذهنتون بشه. تمرین ششم. اینجا یه نکته بهتون بگم قبل تمرین ششم. بچه‌ها ببینید، در زمان تحریر دفاتر اگر یه وقت اشتباهی عددی چیزی شد، ما در تحریر دفاتر مجازیم که 3 تا اشتباه بکنیم، به شرط اینکه اون 3 تا اشتباه رو اصولی انجام بدیم. مثلا اینجا الان می‌خواستیم بنویسیم عدد 600,000 رو، به جاش نویسیم 400,000. اینجا شما یکی این که بعد تحریر دفاترتون با خودکار مشکی آبی حتما انجام بشه. دو این که اگه اشتباهی نوشتین برندارین خط خطیش کنین، غلطگیر بگیرید، اصلا همچین کارایی نکنین. با یه خودکار رنگ قرمز که مشخص باشه روی اشتباهی که انجام دادین یه خط بزنید و بالاش بعد با رنگ قرمز صحیحش رو بنویسید. همین. یعنی ندارید خیلی کثیف کاری در بیارید اینا، قشنگ یه جوری که مرتب و منظم باشه و اون خط قرمزی هم که میکشید زیرش مشخص باشه، یعنی ممیز اگه دید بتونه اشتباه شما رو ببینه، اصلاح شدهش هم ببینه. در این صورته که تا 3 تا غلط ازتون میپذیره. این هم در نظر داشته باشین. بریم سراغ ثبت این رویداد. سند، شماره سند رو میزنیم، تاریخ سند رو میزنیم، شرح بدهکار، حساب کل بدهکار انتقال میدیم، مبلغ بدهکار و شرح بستانکار و مبلغ بستانکار و در نهایت شرح سند رو هم انتقال میدیم یا توضیحات سند. تمام. رویداد هفتم. رویداد هفتم میگه که باز یه سند داریم دیگه. من عادت دارم میخوام بخونم چیزشو، ولی نیازی نیست بخونیم، انتقالش میدیم فقط. شماره سند رو میاریم، تاریخ رو میاریم، قسمت بدهکار، مبلغ بدهکار، قسمت بستانکار، مبلغ بستانکار و شرح سند. تمام. ما اسنادمون رو انتقال دادیم. ببینید فعلا تا اینجا برای شما تحریر دفاتر بسه، یعنی احتمال خیلی زیاد من یه دوره پیشرفته تحریر دفاترم براتون آماده بکنم، ولی همین چیزی که الان دیدین من به جرئت میگم تو اینترنت همچین ویدیویی به این کاملی پیدا نمی‌کنیم بابت تحریر دفاتر، ولی باز احساس میکنم خیلی نکات هست که مونده تا شما در مورد تحریر دفاتر بدونید. برای همین یه دوره پیشرفته ضبط میکنم من در آینده، اضافه میکنم به لیست دوره‌های پیشرفته که بتونید باز خیلی کاملتر تحریر دفاتر، چون موضوع حساسی هست، آموزش ببینید. تا اینجای کار بسته و جزئیاتی که الان شما از تحریر دفاتر میدونید بسیار جزئیات بالایی هست. یادتون نره آیین‌نامه تحریر دفاتر هم حتما برید یه سر بهش بزنید و مطالعهش بکنید. این جلسه موضوعش به اتمام رسید. جلسه بعدی میخوایم موضوع دفتر کل رو بررسی کنیم. از اول دفتر کل چیز شروع میکنیم و بعد میریم جلو، دفتر کل رو هم تحریرش رو آموزش می‌بینیم. دفتر کل هم خیلی راحته، مثل همین دفتر روزنامه که انتقال دادیم از سند به دفتر، اونورم از دفتر روزنامه به دفتر کل بازم راحته. ممنون که تا اینجا همراه من بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد دعوتتون میکنم کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، اینستاگراممون، گروه تلگراممون میتونید عضو بشید، ما رو دنبال بکنید، ازمون حمایت کنید. ممنونتون میشم بابت این ویدیوهایی که دارین میبینید و اگه از کیفیت ویدیو راضی هستید حساب تویوب رو به دوستای خودتون معرفی کنید. اگه دانشجو هستین، اگه حسابدار هستید، به همکلاسیاتون، همکاراتون معرفی کنید حساب تویوب. با هر چی ما مخاطبینمون بیشتر بشه انرژی و انگیزه‌مون بالاتر میره، آموزش‌های بیشتری تولید میکنیم، کیفیت آموزشمون بالاتر میره و در کل خیلی خوشحال میشیم که از ما حمایت کنیم. در آخرم از نظرات گرانقدر و عزیزتون، نظرات ارزشمندتون ما رو بی‌نصیب نذارید و حتما در همراهی از ما نظراتتونم بذارید. اینستاگرام حساب تویوب استوری کنین، جاهای مختلف پخشش بکنین و تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.